به نام خدا با سلام و عرض ادب. بچه این جلسه میخوایم بریم و بپردازیم به موضوع به دست آوردن شتاب و سرعت که خیلی موضوع ساده ایه. اولین چیزی که ما باید بهش دقت کنیم برای به دست آوردن شتاب و سرعت اینه که آقا ما باید جابجایی رو به دست بیاریم. یکی میگه جابجایی یعنی چی؟ یا خیلی سوال ساده ایه ها، اما باید بدونیم جابجایی یعنی چی. یا کن آقا من میخوام از این جای تخته برم اون جای تخته. یه زمان هست میام چرخ میزنم، اینجوری میرم میرسم به اینجا. الان من رسیدم به اینجا. جابجایی من میشه از این نقطه تا این نقطه، اما مسافت طی شده من میشه همون ویراژایی که داشتم بین مسیر میدادم. درست شد؟ پس این دوتا رو ما باید از هم جدا کنیم، مسافت طی شده و جابجایی. ما با کدومش کار داریم؟ ما با جابجایی کار داریم. درست شد؟ پس اگر مسافت طی شده رو بهتون داد، دقت کنید ما با مسافت طی شده کاری نداریم، ما با جابجایی کار داریم. خب یکی میگه آقا من الان جابجایی رو به دست آوردم، چی کارش کنم؟ بهت میگم این زمان جابجایی که من داشتم تو چند ثانیه بوده؟ تو 1 ثانیه بود، 2 ثانیه بود، 3 ثانیه بود. خب حالا میگم آقا ثانیه‌اش هم به دست آوردم. میگم خب تو که ثانیه‌اش رو به دست آوردی دیگه سرعت رو به دست آوردی. چطوری؟ یا آقا توی جابجایی داری، از اینجا رفتی اونجا توی یه زمان مشخصی. خب شما اگر به جابجایی رو تقسیم بر زمان کنی، اون زمانی که جابجا شدی به سرعت رو میده، سرعت اوریج رو میده، سرعت میانگین رو میده. درست شد؟ خب یکی الان نگاه میکنه میگه این DSDT چیه؟ تو الان هم گفتی از اینجا بری به اونجا. بهت میگم نگاه کن، الان من اومدم یه بازه زمانی اومد نظر قرار دادم دیگه، واژه‌ای در مد نظر قرار دادم، یه بازه زمانی گفتم دیگه، از رفتم اونجا. یه زمان هست اینا که خیلی ریاضیشون خوبه میگن آقا من میام یه نقطه خیلی کوچیکی رو در نظر میگیرم، بهش میگم دیتی، یه زمان بسیار کوچکی. خب و خب بالا هم دی اس گذاشته. این اومده تو یک لحظه داره اینو بررسی میکنه و خب اومده سرعت لحظه‌ای شد میده. اوکی شد؟ خب پس یه بار با هم مرور کنیم. آقا من از نقطه C شروع میکنم، میرم برمیگردم به نقطه A. الان جابجایی من چقدره؟ جابجایی من به اندازه دلتا S. خب الان اینقدر من کلا جابجا شدم، پس می‌نویسم دلتا S به روی T، دلتا T. اوکی شد؟ خب حالا آقا میشه سرعت من منفی بشه؟ فکر کنید. ما گفتیم چی؟ گفتیم آقا جابجایی رو چیز میکنیم دیگه، جابجایی رو تقسیم به زمان میکنیم. خب این جابجایی رو ما گفتیم نسبت به مبدأ، یعنی چی؟ ما گفتم از اینجا میرم به اینجا. درسته؟ یعنی اگر من از اینجا برم به سمت عقب، رفتم توی منفی ها دیگه. خب پس باید منفی هم وارد بازی بکنیم. درست شد؟ بیاین رو این شکل با هم صحبت کنیم. مثلا من اینجا، خب میام اینجا. درسته؟ چه اتفاقی میفته؟ شما از یک مقدار مثبت یک مقدار رفتی عقب‌تر. یعنی فرض مثال آقا اینجا 5، اینجا 4، تو باید بیای 4 رو منهای 5 کنی به روی یه دلتا تی. خب این یقینا یک عدد منفیه به روی دلتا تی، یعنی شما سرعتت شد منفی. درست شد؟ پس هیچ سختی هم نداری، این منفیه منظور جهتشه. درست شد؟ اوکیه؟ خب میریم سر بعدی، میگیم حالا میخوایم در مورد شتاب با هم دیگه صحبت کنیم. شتاب چی؟ بهت میگم ما تا الان داشتیم چی میگفتیم آقا اینجوری سرعت حساب کن، اینجوری سرعت حساب کن. خب توی شتاب ما از سرعت استفاده میکنیم. یعنی چی؟ یعنی این که ما میایم توی 2 تا نقطه سرعت رو بررسی میکنیم. بذاریم اینجوری بگیم، نگاه من میخوام از اینجا دوباره برم اونجا، میام جابجا میشم. توی نقطه اول من یک سرعتی دارم، دستم میفته، آره توی اینجا سرعتی دارم، توی اینجا هم که میرسم
یه سرعتی دارم. میام چیکار میکنم؟ سرعتی که تو این نقطه داشتم و منهای سرعتی که تو این نقطه داشتم میکنم تقسیم بر زمان میکنم. این دلتا وی همینه میگه. درست شد؟ دیدی چقدر راحته؟ دیدی چقدر آسونه؟ حالا اونایی که ریاضیشون خوبه اومدن گفتن آقا بیایید اینو دوباره ما به زبان ریاضی بنویسیم و توی بازه بسیار محدودی از زمان بنویسیم دی وی به دی تی. اوکیه؟ خب اگر بیایم بخوایم اینو بر حسب اسم بنویسیم، آقا به این شکل میشه. خب زیاد با این داستان نداریم، این شکل میشه. حالا توی شتاب ما دائما مثبت یا منفی هم میتونه بشه. نظرتون؟ حالا جواب من بله، شتاب هم میتونه منفی بشه. چطوری؟ من دارم از اینجا حرکت میکنم، سرعت اون نقطه دوم من کمتر از سرعت نقطه اول من بشه. یعنی بیاید اینجا مثلا سرعت اینجا من خب هستش 4، سرعت اینجا من باشه 5. خب من باید بیام 4 منهای 5 کنم به روی دلتا تی کنم دیگه. درسته؟ باز دیدیم منفی هم شد. خب پس بیایم بگیم اگر V1 من که اینجا بود از V2 من بزرگتر باشه، واضحه شتاب من کوچکتر از صفر منفی. و خب اگر V2 من مثلا اینجا میشد 6، اینجا 5 بود، V2 من از V1 من بزرگتر بود، پس آی من بزرگتر از صفر بود. درست شد؟ خب الان ما فهمیدیم سرعت چیه، شتاب چیه. اوکی. خب یه فرمول خیلی کاربردی رو من الان میخوام به دست بیارم. جلوتر هر جا گیر کردید دیدید که چرا این حل نمیشه، اینو بنویسید، یه کمکی میکنه. اصلا شما سوالم جواب ندید یه بخشی از نمره رو همینجوری شاید بگیرید. چطوری؟ میگم که شما اینجا، من الان میخوام در مورد این بخش و این بخش باهاتون صحبت کنم، هیچ چیز جدیدی هم نمیخوام بگم. اینجا شما یه دی تتا داری دیگه. میگه بله. میگم بیا اینو اینجوری بنویس دی تی، دی تتا گفتم، دی تی میشه دی اس به روی وی. چیز جدیدی نداشتیم که اینو بردم اینجا. درست شد؟ حالا تو اینم بیا اینجوری کن، بگو دی تی میشه چی؟ میشه دی وی به ای. میگیم بله درست. حالا ما توی بازه زمانی مشخص خب دی تی همون یکیه دیگه. نگاه کن آقا جان، برادر من، اگر در ایموجی باز شه دی تی مساوی دی تی دیگه، مثلا 1 مساوی 1، 2 مساوی 2. پس این دوتا هم با هم برابرن، یعنی دی اس به وی میشه دی وی به آ. درسته؟ خب میتونید طرف این وسط این کنی، میتونی نکنی، همینجوری استفاده کنی، ولی به صورت کلی اینو اینجوری می‌نویسن آ دی اس مساوی وی دی وی. خیلی مهمه. درست شد؟ اینو حتما ذهنتون باشه چون خیلی مهمه. به نظرم واسه این جلسه کافیه. من برم حرکت با شتاب ثابت رو توی جلسه بعد در موردش صحبت کنم و 2 جلسه بعد دیگه ما وارد سوال میشیم. سوالای خوب، سوالای جدی، بعد سوالای قوی. کلا دینامیک هر چقدر شما سوال ببینی به نفعته، چون ممکنه هر آن یک سوال کاملا جدید ببینی. همین، من تو این جلسه حرفی ندارم. امیدوارم بیسیکا رو یاد گرفته باشید. برید به سلامت. براتون آرزوی موفقیت.